5-6 قبلی هم خیلی گفتن دوست دارم و پات میمونم و نمیدونم ازی تو چرا رفتم. من هیچ وقت دوستی نمیدونم با دوستای چه پسرم چه دخترم قطع نمیکنم به خاطر یه دختری که میدونم قطعا میره، یکی بهتر از منو پیدا کنه قطعا رفته، چون که 99% از همه اینا همینجوری شده. آره من این دوست پسرش نوشته بود قبلا، البته تو دوستی منی، تو داداش. من اینجوری بیشتر دوست دارم، اول کار رفیق باشیم بعد یعنی دیگه مرحله مرحله به مرحله. مثلا این دختر پسر با هم رفیق باشن یکیشون با هم یه حسی داره، مثلا دختر نداشته باشه 100% پسر داره، نه یعنی اصلا الکی نمیتونن با هم رفیق باشن، 100% یکیشون به هم یه حس داره. اینو باید صحبت میکنید نزدیک بگیرید که اوکی. خب یه خود نزدیک‌تر. سوالم از شما اینه که آیا با توجه به فرهنگی که الان توی جامعه ما هست، ایران، شهر شیراز و سن و سالای خودتون که اطراف دیدی، تجربه خودتون، به نظرتون میشه بین دختر و پسر فقط دوستی معمولی، رفاقتی و این چیزا باشه یا نه؟ به نظر من واقعا نمیشه. نه تنها به نظر من، بلکه کلا اکثر مردم خودشون تجربه داشتن، نه فقط من تجربهشو داشتم. نمیتونن واقعا. وقتی که وقت میگذرونی با یه نفر حس ایجاد میشه کم کم، یه سری چیزا شکل میگیره بینشون و حتی اگرم مثلا یه نفر یه پارتنری داشته باشه، یه دوستی داشته باشه که با پارتنرش آشنا باشه، وقتی که کات کنن اون رفیق دختر مثلا اگر که بتونه از موقعیت استفاده میکنه. چه برعکسش هم هست دیگه. آره دقیقاً. میگن به اصطلاح نیمکت نشینه. آره تو آب نمک میگن میخوام. یه رابطه دوستی هم داشته باشن یه احساس میاد وسط یا به بهونه رابطه اصلا دوستی رو شروع میکنن. این که میگن مثلا دوستی خاص رابطه بستگی به همون فردم داره، ولی مثلا خودم تنها مثلا با یه دختر دوست معمولی هستم، بستگی به یه آدمش داره و یعنی هست به دختر و پسرایی که واقعا با هم دیگه دوست باشن، اینو خواهر و برادر، نه حس و رابطه چیزی داشته باشن، هست باید بستگی به همون آدم داره. فقط میشه این گفت که بستگی به یا همون دختر یا پسرش داره که ببینی آقا تو رو میخواد برای یا رابطه یا چیزای دیگه یا نه فقط میخواد با دوست معمولی باشه یا حتی جاست فرند و همون چیزی که میگن. به نظر الان هم توی جامعه ایران جا افتاده کلا بین همین دهه 80 که خودتون هست، بین دهه 80 یا بیشتراش که بگم 90% جا افتاده که ها مثلا میشه دوستی نرمال داشته باشی، ولی این دوستی نرمال 90%شون بالای 70%شون اینه که آقا دوست میشیم هر موقع که آقا مثلا من با دوست دختر الانم فعلیم هستم کات کردم با اون لاس بزنم اونو برام اوکی کنم. پس فکر میکنید بیشترش هم حتی میتونه غلط باشه؟ آره بیشترش حتی مثلا میتونیم بگیم برای نیمکت نشینی اینطوری چیزا هست. اینطور آدمو بستگی به آدمش. من به اسم دوستی با اون هستم تا وضعیت من یا اون یه جوری بشه پیشنهاد مثلا دوستی رل و رابطه و این چیزا. آره پیشنهاد میدم آقا شاید بشه شاید نشه. چی میگن آقا نمیخواد که تو BBC پخش بشه، آقا دوستم فعلا باش، نهایتش بعداً میام میگم بیا دوستیمونو بیشتر کنیم، بیشتر میشه جاست فرند هم آقا میشه رابطه و رل و نمیدونم اینطور چیزا. بعد به نظرت بعد از این که حالا تو وارد یه رابطه جدی خودت شدی، خودت گفتی مثلا با یکی هم هستم که چند مدت رفاقتیم دوستیم و اینا بدون هیچ چیزی که فکری بعدش باشه، اگه اون مشکل داشت چی؟ مثلا به اون چه توضیح میدی در رابطه با اون دوستی که داری؟ فرهنگ که الان جامعه‌مون داره، به نظرتون دختر و پسر میتونن رفیق معمولی باشن مثل 2 تا پسر یا 2 تا دختری که با هم رفیق هستن؟ آیا میشه یا نه؟ بستگی به محیط زندگی داره، نوع پوشش و نوع
ریدم. بذار از اول نوع پوشش چیه از اول بگی. نه مهم اینه. نه خب اینه، من باید اینجا بگم از اول بگم. خب چرا همه از اینجا رد میشن؟ خب دیگه برای اینجا رد بشن. بستگی از نظر من به نوع زندگی و محیط زندگی که توش بزرگ شدی داره. بعضیا آره بعضیا نه، تا حدودی آره از نظر من اوکیه، فرقی نه. ما خب دیگه در قاعدتا ما هم داریم دیگه دوست و فرند و اینا که هست. یعنی چون به نظرت الان میگی دارم خودم دوست و چه همه از این رو رد میشه، خودت میگی حالا خودم دوست و فرند و این چیزای دختر دارم، میگی اوکیه یا نه کلا بین خودت، رفیقات، دوربرت، کلا همه چی بر وفق مراد بوده، بازم میگم چارچوبا حفظ بوده؟ بازم میگم بستگی به نوع زندگی داره دیگه، کجا باشی، تو چه محیطی باشی، فرق داره. سبک زندگی متفاوت قاعدت. از نظر من اوکیه، مشکل نداره. یعنی تو خودتو دیدی میگی من اوکیه، مشکل من نداره. اوکی. بعد حالا مثلا خودت یه رابطه جدی با یه دختر خانم شروع کردی، بعد اون رفیق حالا یا یکی یا چند تا دختر بگن که اصلا ما مشکل داریم، اون دختر مشکل داره که تو رفیق دختر داشته باشی، پارتنر یعنی آره پارتنر مشکل داشته باشه، بگی من تنها دختر زندگی من میخوام باشم که باش در ارتباط باشی، چی؟ حق با اوشونه 100%. هیچ جوابی براش نداره حق با دیگه، نمیگی با توجه به فرهنگ و نوع زندگی و شاید برام مشکل باشه. حق با اوشونه، حق با پارتنره قاعدتا. کلا چه دختر چه پسر حق با اون طرفه که نگاه میگه من بستگی مشکل داره. دارم. بازم میگم کلا بستگی داره، ولی از نظر من پارتنر بگه اوکی، پارتنر بگه مثلا از فلانی خوشم نمیاد، قاعدتا باید حق با اوشون باشه دیگه. اگه اوشون یه رفیقی داشته باشه چی؟ اونم میگی حق با منه که بهت بگم رابطه رو قطع کن، تو خودت چه عکس العمل نشون میدی؟ خب 100% اوشون که میگه منم باید بگم دیگه، قاعدتا منم مشکل دارم با این قضیه، چون اون مشکل داره منم باید 100% مشکل داشت. ولی اگر اون مشکل نداره میتونیم دوستامون رو من معرفی کنیم، حالا کمتر مثلا دوستامون رو ببینیم و اینا اوکیه. یعنی میگین باشه اون رفاقته باشه، ولی دیگه هر ساعت و هر روز و اینا ارتباط نباشه. 100% دیگه اولویت بندی میشه، پارتنرت باید بیاد اولویت اوله. درست. خیلی هم عالی، ممنون از شما. مه آخر ویدیو دهه 80 به نظر میاد باشید. آیا دختر و پسر میتونن فقط دوست معمولی با هم باشن، رفیق باشن با هم؟ به نظر من نه. وقتی مثلا دختر پسر با هم رفیق باشن، یکیشون با هم یه حسی داره، مثلا دختر نداشته باشه 100% پسر داره. نه یعنی اصلا الکی نمیتونن با هم رفیق باشن، 100% یکیشون به هم یه حس داره. خب پس چیکار بکنن؟ مثلا دو نفر خواستن به عنوان دوست با هم باشن، حتما یکیشون یه احساسی داره که دید من نسبت مثلا به اینجوریه، نمیتونن رفیق عادی باشن، به هم هیچ حسی نداشته باشن. تا حالا شده؟ یعنی تجربه شد بهت ثابت کرده دوستات رفیقات خودت؟ آره. بیشتر تو با اون حس دوستی رفتی یا اون بهت حس داشته؟ هم اون داشته هم من، ولی مثلا نخواستیم دوستیمون مثلا خراب شه اینجوری. شما با هم رفیق هستین، دوست هستید یا رفیقیم با هم؟ بعد همین مثالی که زدی الان برای شما دوتا صدق میکنه؟ نه الان نه. الان نه، قبلا آره. قاطع گفتی باید یکی حس داشته باشه، بعد میگی نه. قبلا آره، الان نه. قبلا آره، من ما یه جورایی به هم حس داشتیم، ولی تصمیم گرفتیم که رفاقتمون بهتره تا رابطه‌مون. آره. یعنی میگین توی بعضی از رابطه ها اون دوستی موندنش فقط رفاقته، بیشتر میتونین حال همو خوب بکنین تا مثلا اگه برین با هم توی میرفتیم رابطه. تو رابطه چقدر مثلا یه رابطمون میخواست دووم بیاره؟ مثلا 1 سال 2 سال، ولی مثلا الان با 4 سال با هم رفیقیم، 1% هم با هم اوکی میشدیم، بالاخره هر رابطه من دید من جداییه، رفاقتمون دیگه خراب میشد، مثل قبلا نمیتونستیم بشیم. به نظرت خط قرمزی داره بین دختر پسر که با هم دوست بشن، رفیق باشن، رعایت میکنین چیزی رو؟ یعنی خط قرمزی هست؟
100% مثلا رفاقت ها مثلا با رابطه خیلی فرق داره. مثلا کارهایی که رلو میکنن مثلا ما الان مثل آبجینه ولی اون هم یه بغلی یعنی اینجوری نه. حالا بعد بهش فکر نمیکنید که دوباره اون حسه بیاد؟ اگه بیاد چیکار میکنید؟ نمیاد. خیلی هم عالی، امیدوارم که همیشه دوستای خوبی باشین با هم. ممنون. دارید آیا دختر و پسر زیر 25 سال 20 سال میتونن دوست هم دیگه باشن؟ بستگی داره، بعضیا میتونن برای هم رفیق خوبی باشن ولی بعضیا نمیتونن. مثلا پسره رو دختر نظر داره، به قصد این که مثلا باهاش بره تو رابطه، باهاش رفیق میمونه، بعد دیگه با هم میرن تو رابطه و با هم دوست میشن. خب بعد به نظرتون کار کلا بعد شاید دخترم بعد بگه خوب کاری کردیم رفتیم توی رابطه؟ از نظر من که خیلی چیز بدی نیست، اوکیه. آره اگه خب البته دو طرفه باشه دوست داشتن، هم یعنی دختره پسر رو دوست داشته باشه، هم پسر دختره رو دوست داشته باشه. یعنی میتونن فاز اول با رفاقتی برن. آره دیدن. من این پست دوست پسرش نوشته بود قبلا البته دوستی تو دوستی منی تو دوستی منی تو داداش من اینجوری بیشتر دوست دارم. اول کار رفیق باشیم بعد یعنی دیگه مرحله به آره مرحله مرحله به مرحله. بله آره دوستی دارم. بعد به نظرتون مثلا شما پارتنرتون آقا پسره مشکل ندارید یه رفیق دختر داشته باشه یا یکی چند تا؟ اگه با من آشناش کنه با هم بریم بیرون نه خیلی. نمیترسی بعد مثلا اونا یه سنگی بندازه دختر جلو بعد میشناسمش باش رفت آمد میکنم، اینم اگه آها. دختر خوبی اشکال نداره، اگه ببینم میخواد میونه به هم بزنه میگم کات کن. فیلترت باید رد بشه. آره بعد اگه گفتی نه این دختر خوب نیست، عکس العمل اون بگه من کاری نمیکنم این رفیق چند سال مثلا 2 سالمه چی؟ کات میکنم، واقعا کات میکنم. درست. خیلی ممنون. خواهش کنم. یا حتما ختم میشه بالاخره به این رابطه یا دوستی با احساس و بهش میگن این رل و این چیزا؟ از نظر من هم آره هم نه، چون مثلا اوکی یه دختر دوست پسر داشته باشه ولی زمانی که تو رابطه نباشه. چون مثلا اگه تو رابطه باشه دوست پسر داشته باشه، اصلا الان بخشینا ما پسریم اونا هم دختر، هممون حس جنسی رو داریم و ممکن به طرف پیدا کنیم و به نظر مثلا وقت تو رابطه اصلا نباید داشته باشی، چه پسر چه دختر فرق نمیکنه، زمانی تو رابطه نباید داشته باشی. ولی مثلا اگه تو رابطه نباشی مشکلی نداره. بعد شده مثلا اگه خودم پیش اومده که تو رابطه بودم، نزدیکترین دوست صمیمی پارتنرم نمیدونم به دلیل رفته آمدمون از من خوشش اومده بود، از سر همین باعث شد رابطه پارتنرم با دوست صمیمیش به هم بریزه. اصلا به نظرم نباید اصلا وقتی تو رابطه ایم چه دختر چه پسر بقیه مثلا رفته آمد داشته باشن با مثلا خودمون دوتا باشیم. نظر من اینه. آره البته نمیشه گفت با هیچ کس هم در ارتباط نباشیم، چون بالاخره ازدواج هم آدم بکنه بالاخره یه رفیقایی هست که مثلا اون رفیقشون که زوجن میان خونهشون با هم شاید برن مسافرت یا رفت آمد داشته باشن، اینجوری نمیشه. ولی حالا گفتی ولی باید حواسمون باشه که من اگر با یکی توی رابطه هستم دیگه آنچنان دور و برم دوستای دختر نباشه یا برعکسش نباشه. بعد اینم که شما میگی مثلا برای ازدواج اینا اوکی، مثلا من دوستای خودم دارم، پارتنرم دوستای خودش. از نظر من اینطوری بهتره که مثلا من با دوستای پارتنرم رفت آمد داشته باشم و پارتنرم با دوستای من، این درستشه. مگر همین دیگه. خیلی ممنون. تجربه این که گفتی باز اون برای تجربت گفتی که خاطره بدی داری که من چیکار کردم که اون همین اتفاق بوده، هم برای دوستام هم پیش اومده بارها. شاید همین الان پسرها هستن تو رابطه هستن و بازم دنبال جنس مؤنثن. مثلا نباید همچین چیزی باشه. خیلی ممنون. متشکرم از وقتی که گذاشتید. صحبتمون رو با یه سوال شروع میکنم. اگر که شما وارد یه رابطه بشید و یه رفیق پسرم چند تا حالو داشته باشید، یه دونه چند تا، بعد اون آقا پسره مشکل داشته باشه بگه من
فقط میخوام با من بری بیرون، چه گروهی چه تکی، اصلا رفیق پسر برای من نمیگنجه. شما چی کار میکنید؟ من بهش میگم قبل از اینکه من با تو وارد رابطه بشم میگم رفیق من مونده، پس باید با این کنار بیای. کنارم نیومده که حالا کات میکنم باش برای. نه اگر با یک احساسی دو طرف وارد یه رابطه بشن به راحتی کات میکنین در رابطه با این موضوع؟ نه بحث میکنیم، کات نمیکنم، ولی خب باید با این موضوع کنار بیاد. چرا؟ چون قبل از اینکه اون وارد زندگی من بشه من با طرف رفیق بودم. آره باید با این کنار بیاد. به نظرتون باید چه چارچوبی داشته باشه، چه توضیحی دارید برای اون طرف که من یا آقا پسر مثلا 2 سال الان گفتید فقط رفیق هستیم با هم مثل برادرمه، چه توضیحی براش دارید؟ مثلا میتونید تا چقدر باش کنار بیاد؟ تا یعنی چه توضیحی برای اون پسر دارید که من حتی شده مثلا تنها باش نمیرم بیرون که مثلا یه درد و دلی بکنم، صحبتی بکنم، حتی تو شده میتونی بیای؟ با هم آشناشون میکنم، با هم آشناشون میکنم، میگم این رفیقمه، تو هم دوست پسرمی، بس با هم رفیق میشن که شکش برطرف بشه، که مطمئن بشه از این بابت. به نظرتون در همین حد خوبه؟ یعنی مثلا کسی که یه دوست پسر داره دیگه رفیق پسرش هم میاد، حالا اونم یه رفیق داره، اون دوستی داره، گروهی با هم برن بیرون، یا این یا یکی میگه نه اون رفیق پسرم شاد؟ بستگی داره. اگه خودش مثلا رفیق دختر نداشته باشه من رفیقای پسرمو میذارم کنار، ولی اگه رفیق دختر داشته باشه من با رفیقای پسرم در ارتباطم. یعنی سعی میکنین تقریبا عین هم رفتار بکنین؟ سعی میکنم جوری رفتار میکنین او اذیت بشه. دقیقاً. ممنون، متشکرم. بعد یعنی دیگه کلا نظرت منفیه یا حالا با توجه به فردش؟ بعضیا میگن فرد به فرد مهمه، تو چه خانواده زندگی کرده، فرهنگشون چیه، آیا میتونه به چشم دوستی فقط ببینه یا نه؟ یکی میگه فقط مثلا این خواهرم مثل خواهرم، یکی میگه نه فقط مثل برادرم. نه قطعا نه. قطعا نه. نه چون بالاخره میگه حس ایجاد میشه با صحبت کردن، بیرون رفتن، بگو بخنده. تو مثلا مثال دارم میزنم بهت، با همکلاسیت دیگه 8 ماه نمیدونم اینقدر وقت میگذرونید 8 ساعت در روز، اونم 5 روز در هفته، فکر کنم 5 روز در هفته. بعد یه حسای چیزی ایجاد میشه دیگه. اصلا فرض کن تو از طرف خوشت اصلا نمیاد، یه چیزایی میبینی کم کم باش حال میکنی، خوشت میاد. فقط این نیست که دوست بمونن و این داستانا، اصلا نمیشه واقعا. آها، یعنی به نظر خودت همون اول نیت هم بکنن آیا 2 نفر که ما فقط دوست معمولی هستیم دیگه هیچی، ناخودآگاه اصلا دست خود آدم نیست، یه دفعه پیش میاد دیگه. آره حتی اگرم نیتشون واقعا دوستی باشه اون حسه ایجاد میشه. من خودم اگر پارتنر داشته باشم اصلا راضی نیستم که دوست پسر داشته باشه. اگر دوست پسرشو خواست میذارمش کنار به راحتی اگه دوستش داشته باشی. نه پسرها ثابت شده یه چیز دوست داشته باشن ممکن از خط قرمز رد بشن. نه نمیشه. ببین اگه من بخوام، یعنی اگه اون بخواد با پسر دوست باشه اصلا امکان نداره که من بهش حس پیدا کنم. نمیشه. نه بعد از آشنایی و کارا جدی شد یه دفعه مثلا بگی من 2-3 تا رفیق پسرم دارم که حالا توی 1 ماه 2-3 بار اکیپی میریم بیرون، بازم نه با توجه از شناختی که از پسرها داری میگی نه یا جفتش؟ جفت. خود دخترم نمیتونه خودشو کنترل کنه، نه اینکه چیزی یعنی هورموناشه دست خودش نیست. آها، یعنی فکر می‌کنی چیز طبیعیه؟ آره حس ایجاد میشه. خودت چی؟ رفیق دختر؟ من خودم رفیق دختر اصلا خوشم نمیاد داشته باشم. ممکنه مثلا صحبت کنم ولی به چشم رفیق یا دوست نمیبینمش واقعا. اگر حرف بزنم، اگر مثلا خوشم بیاد سعی میکنم به عنوان پارتنر انتخابش. آها. نمیتونم واقعا با کسی دوست باشم. یعنی صرفاً
اگه همکارت باشه، همکلاسیت باشه، همونه دیگه، جلوتر نمیرین. یا حالا خوشت خیلی بیاد اونم بیاد میرین پارتنر هم میشین، یا نه اصلا. خیلی هم عالی. ممنون از شما. متشکرم. هر صحبت دیگه. نه تا جایی که میتونید نذارید دوست دختر یا دوست پسر داشته باشه پارتنرتون. خیلی هم عالی. ممنون. متشکرم. که یعنی مثلا دوست دختری که الان دارم یه رابطه جدی شده که اون دوستمو بذارم کنار. والا کنار نه، یعنی چجوری مثلا اگر اون کنار نیاد باش چجوری توضیح میدی براش؟ یا رفاقت تو میذاری کنار برای اون رابطه‌ای که داری؟ هیچ وقت من رفاقتمو با هیچ کسی از رفیقام و دور اطرافیانمو به خاطر یه دختر که مطمئنم قطعا یه روزی میره همشون رفتن. نه تنها مثلا 5-6 قبلی هم خیلی گفتن دوست دارم و پات میمونم و نمیدونم ازی تو چرا رفتم. من هیچ وقت دوستیمو نمیدونم با دوستای چه پسرم چه دخترم قطع نمیکنم به خاطر یه دختری که میدونم قطعا میره. یکی بهتر از منو پیدا کنه قطعا رفته، چون که 99% از همه اینا همینجوری شده. 99% او 1% هم بابا مامان بالا سرشه، او 1% هم آقا دیگه واقعا قطعیه. بستگی به همون میگم به آدمش داره. اگر ببینم واقعا دوستم داره و پام میمونه، آقا میارم جفتشون رو در رو، میگم آقا من یه مدت با این دوست بودم، الانم که تو آقا به قرآن پارتنرم، تو چیا بیایید حرف بزن. آقا نه من حسی دارم به دختره نه چیزی، ولی یه دوستی پی دارم باش. خودت حرفی که میزنی خودت واقعا قبول داری؟ اون مثلا فکر کن اون دختر خانمی که الان توی رابطه جدی هستی باش، اون رفیق پسر، اون دوست پسر داشته باشی چی؟ با اون چجور کنار میای نمیای؟ با چجوری باشن رابطه اونا؟ خب نگاه کن الان میگم خب بستگی به اون آدم داره. اگر تو خودت بیای ببینی آقا داری میبینی پسره قشنگ معلومه هرسش میگیره که تو با اون دختره هستی، فقط منتظر تو کات کنی دنبال فرصت باشه. از خودت یعنی میگی میفهمی. اگه گفت تو فهمیدی بعد بگه اونم جواب تو رو بده، بگه من رفیقامو نمیذارم کنار، چی؟ میگم آقا اوکی، ولی یه روزی باد اوکی شد، نه هم الان من زندم هم تو زنده ای، آقا داریم نهایتش تو میشی اکسم، نهایتش دیگه خیلی دور دیگه، آخرین چیزش میشی اکسم. بعدم میام بهت میگم اینا این همون دوستته که فقط دوستت بود، الان شده پارتنرت. شما چی؟ سوالت دوباره پرسیم یادم اصلا من چی فیلم میگیره؟ آره سوال شما هم یادم اوکیه این قضیه، ولی خب فرقش مثلا اینه که طرف یه 30-40 تای رفیق پسر داره میگه اینا همشون دوستیامه. خب اون 10 تا رفیق 30 تا رفیق پسری که داره همشون فاز رفاقت ندارن. من با این قضیه اوکی نیستم. مثلا یه دونه 2 تا که دیگه مطمئنی که این 2 تا با هم دیگه خیلی اوکی هستین، این اوکیه. آره یعنی در کل میگید اوکیه ولی زیاد از باید بشناسه. آره بین اون 10 تا نمیشه همشون بی نظر باشن، همشون اینجور باشن که آقا من رو هیچ حسی ندارم، هیچ حسی ندارم، هیچ نظری ندارم. بعضیاشون اینم که میخوان باید اوکیشن. اون 2 تای مثلا اوکیه که میدونی کاری نداره. بعد یه دفعه انقدر پسر خوبی بود شما بهش احساس پیدا کردی چی؟ اون موقع میتونی باش اوکی شی. بعد اون بگه نه من فقط به چشم دوست معمولی دیدمه. خب بعد دیگه تو گیج شدم. گیج شدی. گیجش کن. خب دقیقاً باید دو طرفه باشه. اگه بدونم دوستم نداره، خب همچین اتفاقی بر من پیش اومده بود. دیدم آقا دوستم نداره، اوکی دوستیمو باش نگه داشتم و بهش هم هیچ چیزی نگفتم و این دوستی رو آوردم پایین. یا از طرف فاصله میگیرم. یعنی حسی که داشتی اذیتت نکرد توی رابطه؟ اذیتم کرد ولی خب بهش نگفتم، ازش فاصله گرفتم. دیدم اگه میتونم دوستیمو باش ساده ادامه دادم. دیدم اگه نمیتونم اومدم کنار. خیلی ممنون. فقط اگه میشه نزدیک‌تر. نه یعنی میکروفون. آره
از اونجایی که حالا یه سری از رفیقا داشتم که اولش فاز رفاقت و اینا رفتن جلو، بعد تهش به اون چیز ختم شده که نباید، یعنی طرف اینجوری بوده که من گفتم اوکی با هم رفیقیم، بعد یا آخرش فهمیدم که حالا روم کراش بوده و اینا، بعد از اونم کلا این قضیه برام منتفی شده و کنسل. بس نه نظرتون منفی. آره نسبت به رفیق داشتم. یه فقط میشه نزدیک‌تر. پس شما میگید که اگه دختر و پسر با هم آشنا بشن یا با پارتنر هم بشن، اگه با هم خیلی اوکی هستن و خوششون میاد یا نه؟ آره. در حد همکار، همکلاس، این چیزا میمونه دیگه. آره آخه تو جامعه ما یه همچین چیزی رو نمیپذیره. اکثرا روی فازی میان سمت طرف. آره. هنوز اونجوری جا افتاده نشده. تفکری که داشته باشن. آره.